سلام به شما عزیزان، جمشید چالنگی هستم، با شما خواهم بود در ساعت پیش رو، 8:30 شب به وقت تهران، 7 بعد از ظهر به وقت اروپای مرکزی و 1 بعد از ظهر بارانی واشنگتن. بررسی میکنیم پیامدهای حضور حجت الاسلام و المسلمین حسن روحانی رئیس جمهوری نظام فقیه را در نیویورک و آنچه پیرامون این سفر میگذرد. همزمان با دیدار آقای روحانی از نیویورک، اعدام دیگراندیشان، اعدام ایرانیانی که در زندانهای جمهوری اسلامی به سر میبرند ادامه دارد. گفته شده است که محسن امیراصلانی به خاطر ابراز این عقیده که حضرت یونس از دهان نهنگ بیرون نیامده است اعدام شد. اعتصاب‌های کارگری در مناطق مختلف در قطار شهری اهواز و شلاق زدن کارگران ایرانی و پیامدهای آن. بررسی می‌کنیم کارنامه دولت آقای روحانی را در فاصله 2 سفر پارسال و امسال او به نیویورک در ارتباط با وضعیت اقتصادی و همچنین وضعیت حقوق بشر در ایران و نیز نگاه خواهیم داشت به وضعیت کودکان کار و کودکان کارتون خواب خیابانی همزمان با گشایش مدارس، آغاز سال تحصیلی جدید در ایران. با من و شما هستند در نیمه نخست برنامه آقای رضا تقی‌زاده، کارشناس نفت و امور بین الملل. تا لحظاتی دیگر. آقای تقی‌زاده گرامی سلام به شما. سلام به شما چالنگی، سلام به بینندگان شما. خوشحال بعد از مدتی تعویق دوباره در برنامه شما و نزد شما هستم. باعث خوشحالی ما هست و مطمئنم بینندگان هم در این خوشحالی با من سهیم هستند. خوش آمدید. آقای تقی‌زاده گرامی، 1 سال از سفر پیشین آقای احمدی نژاد به نیویورک گذشته، الان ایشون در نیویورک است و آنچه که در این 1 ساله در ایران گذشت، میبینیم همزمان با رفتن ایشون به سازمان ملل باز اعدام ها همچنان ادامه داره و بقیه مسائل. به طور فشرده از شما میشنویم کارنامه 1 ساله آقای احمدی رو بین 2 پرانتز حضورش در سازمان ملل. آقای روحانی در طول 1 سال گذشته بیشتر وقت خودش رو نظیر آقای احمدی نژاد به مسائل خارجی معطوف کرده بود و شاید بیشترین اوقات کاری او هم متوجه مسائلی بود که حالا برای دولت تدبیر و امید اهمیت بیشتری داره تا پرداختن به مسائل داخلی، مسائلی که مردم آقای چارلنگی روزانه با اون دست به گریبانن، با اون زندگی میکنن. آخرین پیامی که آقای روحانی قبل از ترک تهران فرستاد پیامی بود که به مناسبت گشایش مدارس ایشون صادر کرد در چند خط و در خط آخر این پیام از دانش آموزان پرسیده بود که برای حفظ منابع آب عزیزان من چه باید کرد. رئیس دولت تدبیر امید در شرایطی که مردم شرق تهران از بی‌آبی دچار مشکل اساسی هستند، در حالی که به قول وزیر نیروی همین حکومت یعنی آقای چیچیان، نه تنها دریاچه ارومیه که 296 دریاچه و تالاب دیگر در ایران در حال خشکیدنند، در حالی که زاینده رود از یک رودخانه به یک جویبار تبدیل شده، در حالی که از 5 منبع ذخیره آبی که باید مصرف تهران رو تامین بکنه 2 دریاچه پشت سد عملا خشک شدن، یعنی دریاچه های لطیان و دریاچه سد دز.
این وضعیت زیست محیطی است در کشوری که دولت تدبیر و امید نوید میداد اون رو از بحران اقتصادی بیرون میاره. نه تنها بحران اقتصادی به انتها نرسیده، میزان تورم بیش و کم به شدت سابق باقی است، میزان بیکاری در همون حد هست، عوامل دیگری برای عقب ماندگی مردم از بضاعت‌های بالقوه‌شون حالا نشون میده که دولت تدبیر امید نه تنها مشکلات رو کم نکرده بلکه اونها رو زیادتر هم کرده. دو روز گذشته آمار دیگری آقای چارلنگی در مملکت منتشر شد که نشون میداد از 17 میلیون کسانی که در سن مدرسه رفتن هستند، 4 میلیون نفر از رفتن به مدرسه محرومند و این 4 میلیون نفر کسانی هستند که به عنوان کودک‌کار در خیابان‌ها ماشین می‌شویند یا گل می‌فروشند یا در کارگاه‌های قالی‌بافی به زیرزمین‌های نمناک کشیده می‌شوند و مشغول قالی‌بافی هستند یا به انحراف کشیده می‌شوند و در شهرها پراکنده می‌شوند. میزان ابتلا به مواد مخدر، میزان ابتلا به فحشا در جامعه ما رو به رشد. اینها نتایج یا بخشی از کارنامه یک سال دولت آقای روحانی است. خیلی از این کودکان رو اشاره کردید، خیلی از این کودکان مورد خرید و فروش قرار می گیرن، از جمله در دروازه قار و همینطور در کرمانشاه. خود مسئولان دولتی هم گفتن این رو باید واقعا از آقای روحانی سوال کرد. واقعا شما که در مسند رئیس دولت نشستی، برای پیشگیری از منحرف شدن مسیر حرکت جامعه چه تدبیری اندیشیدی؟ آیا واقعا حقه که رئیس دولت به جای اینکه لااقل مثل کشورهای همسایه دیگری که از خوشسالی رنج میبرند، مثل عربستان، مثل اسرائیل، به جای اینکه مثل اونها کارخانه شیرین‌کن آب رو بسازی، آب رو از دریای خزر به استانهای همجوار، از خلیج فارس به مراکز ایران منتقل بکنی، از بچه‌های مدرسه سوال میکنی که عزیزان من برای صیانت از منابع آب چه باید کرد، در حالی که ایران هر روز خشک‌تر میشه و محیط زندگی و محیط زیست برای مردم هر روز دشوارتر. این بخشی از مشکلاتی است که دولت از حتی پرداختن به اون پرهیز کرده، در حالی که آقای روحانی یقینا آب گوارا می نوشن وقتی که در هتل 7 ستاره در نیویورک زندگی میکنه، در هتل والدروف استوریا که رهبران کشورها و پادشاهان زندگی میکنن با خبرنگاران صحبت میکنه و یقینا 3-4 روزی که سر خواهد کرد، آب او به مراتب گواراتر و فراوانتر از آبی است که مردم در شرق تهران می نوشند. بنابراین قیدی آقای روحانی نداره برای پرداختن به مسائل داخلی. آقای تغیزاده، آقای روحانی یک سری دیدار هم داشتن، این دیدارها در حاشیه مجمع عمومی سازمان ملل متحد، خب یه دیدارهایی که همیشه بوده بین رؤسای جمهوری مختلف، های قذافی هم اینجا می اومد و بقیه و بقیه، اما در تهران هنوز مثل که در بر همون پاشنه میچرخه. بدون تردید گفتگوهایی که آقای روحانی داشته، به همین ترتیبی شما گفتید، بیشتر جنبه تبلیغاتی داره و بعضی از این گفتگوها شکل انتقادی در ارتباط با ایران هم داشته. به این علت رسانه‌های داخلی جمهوری اسلامی از انعکاس متن گفتگوهایی که آقای روحانی با عده‌ای از رؤسای کشورهای دیگه داشته خودداری کردن، من جمله سخنانی که آقای اولان رئیس جمهور فرانسه با آقای روحانی در میان گذاشت کاملا جنبه انتقادی داشت و نشون میداد که واقعا جامعه اروپا از این وقتکشی جمهوری اسلامی صبرش به انتها رسیده و از اونها میخواد که هم در زمینه حقوق بشر و همینطور در زمینه برنامه اتمی از خودش فعالیت بیشتری نشون میده و پاسخ بده به پرسش ها و نیازهای جامعه جهانی. آقای کوسری، اسماعیل کوسری که از نمایندگان هست در مجلس شورای اسلامی، گفته وقتی که برگشتن باید بیان توضیح بدن. ظریف، محمد جواد ظریف، وزیر خارجه دولت روحانی، باید بیان توضیح بدن که منطق این ملاقات ها چه بوده. مگر رهبری نگفتن که نمیشه اعتماد کرد به غرب، به مذاکرات اتمی؟ این منظور واقعی چی هست؟ یعنی این نشوندنده دو جناح مختلف همچنان در سیاست خارجی هست یا خیر؟ بدون تردید نکته بسیار بسیار با اهمیتی است. این رو جامعه جهانی هم لمس میکنه. یعنی وقتی با دولت روحانی یا آقای ظریف به نمایندگی از گروه مذاکره کننده به صحبت می نشینند،
اونها میخوان بدونن واقعا با چه کسی گفتگو میکنن و ضمانت رو از چه گروهی میگیرن، آیا این گروه دارای سخن واحد با بقیه حاکمیت، یا اگر یک سال بعد دو سال بعد در سیاست در ایران به روی پاشنه دیگری چرخی نظیر اونچه که در فاصله سال 2003 تا سال 2005 شاهد بودیم و همه رشته های آقای روحانی بعد از بروی کار آمدن آقای احمدی نژاد پنبه شد، آیا این اتفاق دوباره قابل تکرار نیست؟ اگر با آقای روحانی به توافقی برسند، نمایندگانی که آقای کوسری از اونها حمایت میکنند در دو سال آینده اگر دولت تشکیل دادن، تکلیف جامعه جهانی با این توافق ها چه خواهد بود؟ ما بحث آقای کوسری و بحث اصولگرایانی که با تبلیغاتی که آقای روحانی خارج از کشور انجام میده، با مذاکراتی که صورت میده و با ارتباطاتی که برقرار میکنه کاملا مخالف هستند. حداقل در این ارتباط خاص بایستی ببینیم که آیا این حاکمیت یک حاکمیت واحده که جامعه جهانی میتونه باهاش به عنوان یک مجموعه از در توافق در بیاد، یا یک مجموعه ناهماهنگ که حتی در صورت صحه گذاشتن بر یک سندی، سندیت اون سند قابلیت اجرا در دراز مدت یا حتی میان مدت نخواهد داشت. تکرار تاریخ در فاصله سال 2003 تا سال 2005. ببینید آقای روحانی در نیویورک هست و در برابر سازمان ملل متحد گروه نسبتاً کثیری زیادی از ایرانیان مخالف حکومت جمع شدن. امسال برای نخستین بار بود که به طور خیلی گسترده و آشکاری جمهوری اسلامی، حکومت ایران، نمایندگانش، کارگزارانش در آمریکا تلاش کردند که گروهی رو هم اونها جمع کنند به عنوان استقبال کنندگان از رئیس جمهوری ایران یا رئیس جمهوری اسلامی در. اما اون چیزی که در ویدیوها نشون داده شد نشون میداد که این گروه اخیر، یعنی استقبال کنندگان از حجت الاسلام و المسلمین حسن روحانی، چندان نزدیک به انتظار حکومت ایران نبود. تعبیر و تفسیر شما رو میشنویم در این زمینه. یکی این که آقای چالنگی باید قبول بکنیم هر گروهی که در قبال جمهوری اسلامی احساس مسئولیت میکنه برای مخالفت در مقابل جمهوری اسلامی بیسته، بایستی از اون استقبال کرد. این بی‌اعتنایی رو به علت حکومت زور و سرنیزه در ایران ما شاهد هستیم، ولی اگر مردم واقعا حرکتی در داخل برای اعتراض نشون نمیدن به علت جو خشونت و تندیست که علیه اونها اعمال میشه، اونها میدونن که باید هزینه سختی در قبال هر نوع مقاومت یا اعتراض بپردازن، ولی خارج از کشور که این هزینه ها در بین نیست. و چرا باید ببینیم در قبال 5 میلیون جمعیتی که خارج از ایران زندگی میکنن، میزان اعتراض ها محدود به گروه های سیاسی مشخصه. باید ما در آینده اعتراض های بیشتری رو ببینیم. نکته دیگری که وجود داره این است که دست دولت کنونی برای هزینه کردن در جهت برگزاری نمایش های خیابانی بسیار بسته تر از زمانی است که آقای احمدی نژاد سر کار بود و 800 میلیارد دلار اعتبار در طول 8 سال داشت و از این راه نه تنها لابی قوی تری رو هدایت می کرد، آدم های مشخص تری رو تغذیه می کرد، می تونست گروه به اصطلاح ساندیسخار بزرگتری رو هم برای استقبال از خودش به خیابون بیاره. چون اعتبارات ته کشیده، تجهیز گروه های خیابانی برای نمایش حمایت از جمهوری اسلامی بسیار کوچکتر شدن. یعنی میفرمایید این گرانی و تورم باعث بالا رفتن قیمت ساندیس هم شده در واقع؟ ظاهرا اگر یکی از مترو اندازه گرفتن شمار طرفداران آقای روحانی باشه یکی از ملاک هاست. من توضیح بدم که بیشتر در برابر سازمان ملل متحد گروه های مخالف جمهوری اسلامی بودن، سازمان های مخالف از مجاهدین خلق ایران و همینطور سازمان و گروه ما هستیم که تشکیلات بیشتر در لس آنجلس است و جاهای دیگه، یعنی مرکز ما هستیم و اشاره کردم سازمان مجاهدین هم که از جاهای مختلف در برابر سازمان ملل متحد جمع شد به اعتراض. اما آقای تقی‌زاده عزیز، ببینید همزمان با حضور آقای حسن روحانی در
نیویورک ما میبینیم که نقض حقوق بشر که چه ارز کنم، دیگه نقض نیست، وقتی اعدام هست دیگه واقعا فراتر از نقض حقوق بشر هست. آقای محسن امیر اسلانی رو اعدام کردن، چند نفر دیگه هم در انتظار اعدام هست، خطر اعدام تهدیدشون میکنه. اتهامی که متوجه ایشون شده اولا برای تحویل پیکر جسد این جوان ایرانی که صاحب یک فرزند 7 ساله هم هست، خانواده رو سر میدونن، به جاهای به شهرهای مختلف، جاهای مختلف میفرستن، کرج، جاهای دیگه و بالاخره حالا. و اتهام ایشون این هستش که به حضرت یونس توهین کرده، اهانت کرده. خود آقای محسن امیر اسلانی از خانواده مذهبی است، محکوم هم شده بود، دوره محکومیتش هم تموم شده بود، دوباره قاضی صلواتی، مسئول قتل بسیاری است، از جمله امید میرسیافی عزیز رو که عملا با دستهای همین آقای میرسی، با دستهای آقای صلواتی عملا به زندان فرستاد شد با قضاوت ایشون و عملا با فرمان ایشون هم به قتل رسید. به هر حال ایشون رو به قتل میرسونن به اتهام اهانت به حضرت یونس، که ایشون در اومده آقای امیر اسلانی در جلسات درس شهر چی که بوده گفته که خیر این روایت حضرت یونس از دهان نهنگ بیرون نیومده. شما تعبیر شما رو میشنم در کشور مثل ایران قرن 21 اتهام تفسیر قرآن، البته برای توجیه قتل بعدا وقتی متوجه میشم که این اقدام چقدر میتونه خشن باشه در جامعه جهانی، چه نکاس بدی میتونه داشته باشه، اتهامات دیگری هم متوجه ایشون کردن که به هر حال از اصل قبح کار و زشتی عملی که جمهوری اسلامی انجام داده چیزی کم نمیکنه. این اولین بار نیست آقای چارلنگی که یکی از متهمین در زندانی که با دادگاه‌هایی که افتاد و دانی محاکمه میشن، محکوم میشن، حتی بعد از طی کردن دوران محکومیت دوباره خوانده میشن و یا اونها رو میکشن یا به محکومیت‌های سنگین‌تری اونها رو محکوم میکنن، به هر حال به تحمل جرائم سنگین‌تری. همین 1.5 سال قبل بود که باز یکی از اعضای مجاهدین خلق رو که دوران محکومیتش تمام شده بود سریعا اعدام کردن، یا 16 نفری که در بلوچستان در انتظار محاکمه بودن و شبانه اونها رو به پشتبان بردن و به دار زدن و بعد گفتن این به تلافی کسانی است که حمله کردن به شهر زاهدان یا تعدادی رو کشتن. به هر حال این نوع حقوق بشری است که آقای روحانی در واشنگتن سعی میکنه یک لعاب تازه‌ای بهش بده. شعار آقای روحانی در واشنگتن در نیویورک این بوده است که اسلام واقعا به اون خشنی که ازش داعشی ها تلاش میکنن یک تصویری به دست بدن نیست، و اسلامی که اسلام واقعی است، یعنی اسلام ما، اسلامی است بسیار ملایم. ما باید دعوت بکنیم از جامعه جهانی یک نگاهی با ذره‌بین به تحولات داخلی ایران بیندازن و ببینن واقعا چقدر تفاوته بین اسلام ملایم جمهوری اسلامی و آقای روحانی که نماینده اونه، تا اسلام خشنی که در بخشهایی از عراق در حاشیه موصل و یا در سوریه به دست داعشی ها میبینیم. واقعا در نهایت تفاوتی نیست بین میزان پایمال کردن حقوق بشر و خشونتی که جمهوری اسلامی در ایران اعمال میکنه و نوع خشونتی که داعش در عراق و سوریه. ببینید یک ریاکاری فقط اضافی داره در ایران و اون این هستش که جمهوری داعش آنچه رو که انجام میده و به هر حال بسیار قابل سرزنش، محکوم، همه اینها هست، معتقد هست که اینها رو احکام اسلامی اجرا میکنه، جلو دوربین جبهه‌ای هم نداره آیه تجزیه. اما آنچه که ملای شیعه انجام میده طبق معمول توأم با ریاکاریست. یعنی اگر سنگسار رو اعتقاد دارید چرا اجازه فیلم برداری و پخششو نمیدید؟ اگر شما اعتقاد دارید آقای محسن امیر اسلانی خلاف اسلام شما عمل کرده، اسلام مورد اعتقاد شما، چرا دادگاه علنی ندارید؟ فقط این فرق است. آقای فؤاد معصوم جانشین آقای طالبانی، رئیس جمهوری پیشین عراق، آقای فؤاد معصوم رئیس جمهوری کرد عراق، ایشون در اینجا ملاقات داشته با اوباما و جان کری و بقیه، گفته که جان کری نقل کرده، دلیلی هم نداره حرف ایشون رو قبول نکن.
گفته جان کری گفته که ما تنها اشکالمون با جمهوری اسلامی مسئله اتمی هست ولاغه. بعد دیگه حالا خود ایشون آقای فؤاد معصوم تقاضا کرده که جمهوری اسلامی رو چرا در مبارزه علیه داعش را نمیدید. واقعا تنها اشکال آمریکا یا غرب به طور کلی با جمهوری اسلامی مسئله اتمیه. اگر این هست پس از یه حقوق بشری واقعا تا زیر فشار افکار عمومی و یا رسانه‌های بین‌المللی قرار نگیرن هیچ کدام از دولت‌های خارجی به خصوص آمریکا کمترین بهایی لاقل اونچه که نتیجه عملکرد دولت کنونی است علارغم شعارهاشون برای رعایت حقوق بشر در کشورهای سوم نمیدن. اگر واقعا در ایران اعتراضی در یک قتل نابهنگام یا کشتار جمعی گروهی از باورمندان متفاوت صورت نگیره، آقای اوباما و دولت او کمترین اهمیتی برای رعایت حقوق بشر قائل نیست، برای اینکه اون چیزی که مسئولیت خودش میدونه این است که منافع آمریکا رو در منطقه ازش حمایت بکنه و اجازه نده یک کشور ثالث این منافع رو مورد تهدید قرار بده. اگر با جمهوری اسلامی به یک توافق برسن در زمینه اتمی و قابلیت تبدیل شدن جمهوری اسلامی به یک نیروی نظامی رو از اون بگیرن و برای گرفتن این ظرفیت خودشون رو ناگزیر از استفاده از ظرفیت نظامی نبینن، در این حد برای اونها کافی است و چشم رو به راحتی به روی رعایت نکردن موازین حقوق بشر، کشتار جمعی در ایران و هر کشور دیگر همسایه در ایران می‌بندن. آقای طرزاده، اینجا در واشنگتن خود شما احتمالاً برخورد کردین با چنین نظریاتی در واشنگتن و پایتخت‌های دیگه مهم در غرب. در واشنگتن به خصوص این نظریه وجود داره، این حرف و این سخن هست به گوش میرسه که تا زمانی که حکومت ایران هست و به این شکل هست برقراری روابط بین واشنگتن و تهران امکان پذیر نیست، یعنی عادی شدن روابط. حرف پایش و اساسش این هستش که در زمان آیت الله خمینی این امکان پذیر بود، برای اینکه تمامی قدرت در ایران در دست آیت الله خمینی بود. اما پس از اون و به مرور امروز روز یک موزاییک قدرت هست در ایران که هیچ کس صاحب 51% قدرت نیست، یعنی حتی آیت الله خامنه ای هر از چنگا سخنگوی یکی از این جناهای مختلف میشه. قدرت تصمیم گیری مطلق برای برقراری حالا روابط با آمریکا چه محاسنی داره و نداره اون یک بحث دیگه است. این نظریه وجود داره، این نظریه رو شما چطور ارزیابی میکنید؟ این تحلیل آقای چالنگی میتونه تا حدی واقعیت داشته باشه، اینکه در جمهوری اسلامی امروز قدرت واقعی وجود نداره، ولی تالی فاسد این نوع تحلیل این است که اگر این 51% یا 49% به جان هم بیفتن و یک قدرت تعیین کننده در این مجموعه وجود نداشته باشه و اونها هم دیگر رو تحلیل ببرن و این رو از درون بپاشن، وضعیتی که شما از اون به عنوان وضعیت باثبات انتظار دارید به کجا کشیده خواهد شد؟ و برای این موضوع پاسخی ندارن. جمهوری اسلامی و ایران تحت حکومت جمهوری اسلامی در یک شرایط انتقالی است و این اونچه که در ظاهر دیده میشه واقعا یک ثبات سطحی است، یک ثبات ظاهری است و ثباتی است که در هر لحظه در نتیجه هر تحول درونی ممکن است دچار یا دستخوش تغییرات جدی بشه، تغییراتی که میتونه منافع درازمدت دنیای آزاد و غرب رو تحت تاثیر قرار بده. بله. اساسا چرا حکومت ایران نیاز داره برقراری رابطه با آمریکا رو به عنوان ضامن بقای خودش جلوه بده؟ حداقل به این علت که آمریکا بزرگترین قدرت کنونی دنیاست و اونها بیش از هر کشور دیگری خودشونو در قبال آمریکا در خطر می‌بینن. این ماندگاری و امنیت حاکمیته که این ضرورت رو ایجاب می‌کنه. اگر این قدرت دست کشور دیگری بود یقیناً از همون منبع احساس خطر می‌کردن و بیشتر از هر کشور دیگری خودشون رو ملزم به نزدیکی به اون قدرت سوم یا چهارم می‌دیدن. این وضعیتی است که امروز آمریکا در اختیار داره و جمهوری اسلامی با درک موجودیت آمریکا و موقعیت اون خودشو ملزم به نزدیکی و دفع خطر میبینه. ولی خب کشورهای دوست آمریکا بودند و حکومت‌های دوست آمریکا مثل خود
پادشاه در حکومت پادشاهی ایران، مثل عرض کنم خدمت مبارک در مصر و حتی در عراق صدام حسین مشکل اساسی با آمریکا نداشت و حتی از دوستی با آمریکا برخوردار بود، اما ماندگار نبود و رفتن. یعنی آیا به خودی خود داشتن روابط عادی با آمریکا یا هر کشور دیگه قدرتمندی در غرب ضامن بقای حکومت هاست یا خیر پایه‌های حکومت ها جای دیگه است؟ بدون تردید یک حکومت باثبات متکی به مردم تنها در نتیجه رأی مردم میتونه آسیب پذیر باشه یا تغییر بکنه. این وضعیتی است که همه کشورهای اقتدارگرا با اون دست به گریبونن و البته عوامل خارجی هم در کنار تحولات داخلی میتونن در این تغییرات تاثیرگذار باشن. حالا چون جمهوری اسلامی در داخل مردم رو زیر مهار تصور میکنه گرفته و احساس نگرانی از ناراحتی‌ها یا اعتراض‌های داخلی نداره، همه هم غم به خودش رو متوجه خونسا کردن خطر خارجی کرده. آقای تقی‌زاده، فرصتی است از شما بپرسیم این نکته رو در ارتباط با بی‌آبی که مردم باش دوچار هستن در پایتخت که برخی دیگه از مناطق کشور که در برخی از مناطق کرمان کشاورزی ممنوع شده. اینو بارها من گفتم که این در تنها کشور جهان در حال حاضر هست که کشاورزی رو در یه بخش بزرگیش ممنوع میکنه. اما یادمون هست پیش از انقلاب کشاورزی ایران بعد در مدیریت آب، که ایران نسبتاً کشور کم آبی است نسبت به مساحت جغرافیاییش برای برخی از بینندگان من میگم، به طرف کشاورزی صنعتی رفت. این راه حل تا چند اندازه میتونه موثر باشه؟ این موضوعی است که جمهوری اسلامی در طول 35 سال گذشته از اون غفلت کرده و نه تنها به طرف کشاورزی مکانیزه یا صنعتی رو نکرده، از افزایش دادن منابع و ذخیره های آب هم پرهیز کرده. مسئله ای که در عربستان سعودی در یک کشور عملا شنزار یا در قطر یا در امارات یا در کویت یا در اسرائیل به صورت جدی به اون پرداختن. در شهر اشکلون یک کارخانه شیرینسازی آب وجود داره که نزدیک به 500 میلیون دلار هزینه اون شده. آب آشامیدنی شهر ریاض رو با کشیدن یک لوله 450 کیلومتری از آبهای خلیج فارس تامین میکنن. عربستان سعودی دارای 27 واحد شیرین کننده آب. باید از جمهوری اسلامی پرسید چند درصد از آب دریا رو در شمال از آبهای خزر یا جنوب در آبهای خلیج فارس جمهوری اسلامی در این 35 سال شیرین کرده و چند درصد به منابع ذخیره آب افزوده جمهوری اسلامی نسبت به تمام مسئولیت‌های اساسی که در قبال کشاورزی، در قبال مسئولیت تأمین آب مردم داشته غفلت کرده و به روزمرگی اوضاع رو گذرونده، تا اینکه امروز شکل مملکت، شکل محیط زیست، خشکسالی به صورت یک فاجعه و یک بحران جدی در آمده. خب اگه آبی شیرین نشده برای مردم ایران، اما کام ملایان شیعه در مسند حکومت کاملا شیرین بوده در این کاملا نشده. هر با شماست. با سپاس بسیار از شما آقای رضا تقی‌زاده عزیز و با امید به دیدار در برنامه‌های آینده تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا. پی میگیریم تفسیر خبر رو در نیمه دوم برنامه با من و شما هستند آقای منصور حسانلو، فعال کارگری و سندیکایی. میپردازیم به اعتصاب کارگران راه آهن اهواز و شلاق زدن کارگران ایرانی در حکومت اسلامی و آنچه که در ارتباط با کارگران ایرانی در عرصه بین المللی می گذرد، همزمان با سفر حجت الاسلام و المسلمین حسن روحانی به نیویورک. با شما عزیزان خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. با من و شما هستند در نیمه دوم تفسیر خبر آقای منصور حسانلوی عزیز در نیوجرسی. سلام به شما. سلام آقای حسانلو. آقای حسن روحانی در همون نزدیکی های شما در نیویورک هست.
و همین مناسبت پرسش ما این هستش که تعهدات ایران، آیا حکومت اسلامی ایران به تعهدات خودش در مجامع بین المللی از جمله سازمان ملل در مورد حقوق کارگران پایبند هست، رعایت میکنه؟ یا اگر اعتقاد نداره چرا امضاشو پس نمیگیره؟ امضای ایران رو که پیش از انقلاب بوده پس نمیگیره از این مجامع بین المللی در این زمینه؟ این یک بازی دوگانه است که این حکومت از روز اول داره میکنه، به خصوص در رابطه با هم به نوعی برای تحمیق توده ها، هم به نوعی برای که برای خودش هم یک جایپایی در نهادهای بین المللی داشته باشه. اصل قضیه اینه که اینها از روز اول که اومدن تا امروز هم آزادی های فعالیت های مستقل تشکل های کارگری رو زیر پا گذاشتن، یعنی همون اساس آزادی فعالیت های سندیکایی که در مقابل نامه بین المللی 87 به رسمیت شده، برای همه کارگرای دنیا این به رسمیت شناخته شده و این حق داشتن تشکل، گرد همایی و به اصطلاح داشتن نماینده مستقل بدون دخالت دولت و کارفرما و حراست و امثال هم که در همه جای دنیا این عرف پذیرفته شده بود و بعد شد قانون با کنوانسیون ها. کنوانسیون 87 مربوط به همین مسئله مشخص بین المللی هست در رابطه با حقوق آزادی تشکل ها، و بعد کنوانسیون 98 هست که اونم به اصطلاح اصل برابری کارگر و کارفرما در سر میز مذاکره که با هم بشینن پیمان دست جمعی بنویسن، چانه زنی کنن، بحث کنن، شرایط محل کار، کشور، همه رو در نظر بگیرن، بر پایون قرارداد دو طرفه بین کارگر و کارفرما نوشته بشه با تکیه بر این که هر دوتاشون از این قانون اتحاد تشکیلاتی، حق اعتصاب، حق اعتراض بهره مندن و میتونن از این به اصطلاح اکتیو حرکت های بدون خشونت و مسالمت آمیز تا حد اعتصاب و اعتراض خیابانی و حتی در بعض کشورهای اروپایی گروگان گرفتن کارفرما، در فرانسه هم سنت های پذیرفته شده است که پلیس و قوه قضاییه اونجا درگیر نمیشه و نهایتا بعد از مذاکرات کارفرما رو آزاد از دفترش بیاد بیرون، که کارگرای بافق و بعضی از کارگرای دیگه، مثلا یه نمونه هم در ساوه ما داشتیم، اعتصاب کارگرای فولاد صفا، این کار هم کردن. ولی همه اینها الان از طرف حکومت با سرکوب شدید، دادن حکم اخراج، حکم شلاق، حکم زندان به کارگرا روبرو میشه و بعد آمدن آقای روحانی با یه همچین پشتوانه‌ای که یه طرف توی دادگاه‌های مملکت حکم شلاق بر علیه کارگر صادر میشه، چون میگه آقا ما گرسنه‌ایم، حقوقمون کمه، یا قرارداد کار رسمی میخوایم، موقع کارمون رسمیه یه جایی مثل پتروشیمی یا شرکت نفت یا کارخونه و کارگاهی که میدارن، قراردادش رو دائمیه. این بلا رو سر کارگرا میارن و بعد توی نهاد بین المللی و سازمان ملل و مجمع عمومی سازمان ملل هم تشریف میارن. آقای اسندوی عزیز، بله آقای حسن روحانی میاد و بعدم اینجا در نیویورک هم صحبت از این میکنن که حکومت ایران میتونه الگویی باشه برای بسیاری از کشورها و برای جهان و از این حرفایی که همیشه زده میشه. اما این الگویی برای همه جهان که حجت الاسلام هم رئیس جمهورش هست، از یه جهتی شاید درست باشه، و اینکه آیا در جای دیگه‌ای در دنیا شما سراغ دارید که کارگران رو شلاق بزنن؟ حالا این کشورهای آمریکا و اینها رو من، نه واقعا سوال دارم، من چرا اطلاع ندارم، لا کشورهای دیکتاتوری مستبد در آفریقا و جاهای دیگه جهان، شما آیا تا حالا در خبرها خوندید؟ اگر ما اطلاع نداریم بفرمایید. واقعا به جاسی سوال، چون خود منم که تعقیب میکنم مرتب یعنی او که حکم رسمی به عنوان شلاق زدن کارگرا چون درخواست صنفی میدن اولین بار من میشنوم، و این بیانگر اینه که چقدر این حکومت خودشو نسبت به مردم واقعا در موضع قدرت گذاشته و فکر نمیکنه که این بادهایی که میکاره چه طوفانی در پیش خواهد داشت. صدور حکم شلاق برای 4 تا از کارگرای پتروشیمی رازی در خوزستان، بندر
خمینی یا بندر ماهشهر قدیم، اصلا این مسئله اینه که به چه حقی طبق کدوم عرف کدوم قانون اینا فقط برای ایجاد رعب و وحشت در بین کارگرای ایران این حکم رو صادر میکنن و سال 1386 هم یه بار دیگه همچنین حکمی برای کارگرای معترض اتحادیه آزاد کارگری در کردستان صادر کردن و متاسفانه همون زمان یکی از کارگرا رو این حکم رو روام داشتن و شلاق زدن. این دفعه بنا به اعتراضاتی که کارگرای مختلف کردن، سندیکای شرکت واحد، فلزکار مکانیک، اتحادیه آزاد کارگران ایران، همچنین قانون مدافعان حقوق کارگر و کارگران پروژه‌ای که به حکم شلاق اعتراض کردن که خودشون هم این نهادها زیر فشارن، حداقل حکم 2 سال تعلیق شده و علاوه بر شلاق 1 سال هم زندان برای این 4 نفر کارگر که نماینده کارگر پتروشیمی هم فقط اومدن حرف زدن یا کارگر میگن ما این درخواست ها رو داریم، قرارداد کار رسمی میخوایم، 3 ماه حقوقمون عقب افتاده، حقوق ما رو بدید، حقوق ما رو مطابق حقوق اونایی که رسمیان بدید که 1/4 خط تورم و هزینه های زندگی ما داریم حقوق میگیریم. این چه گفتن این حرف رو منجر به اون حکم شلاق شده. خب همین آقای، پس شما هم در جای سراغ نداریم. من از بینندگان عزیز خواهش میکنم که اگر جای سراغ دارن خبری در یه گوشه دنیا به ما اطلاع بدن، چون به هر حال این حرف کمی نیست. آقای روحانی و بقیه مسئولان حکومت ایران معتقدن که حکومت ایران باید الگو بشه. وقتی میخواد الگو بشه جای دیگه نباید باشه قاعدتاً، و اگر هست به ما اطلاع بدین ممنون میشم. بسیار مواردی بوده سالیان سال، شما هم قطعا شنیدید، نسل ما هم شنیده و بقیه، که ملایان شیعه در روزخونی ها بر منابر صحبت از این میکردن که امام اول شیعیان در نخلستان ها برای یک یهودی کلمی در آن زمان کار میکرد در نخلستان ها. این حرفی است که زده شده، روایتی است که بارها تکرار شده. شما شنیدین این روایت رو قطعا دیگه؟ بله منم شنیدم، منتها از روایت ها تا واقعیت ها خیلی زیاده. حالا پرسش من همینه، نه ممکنم هست باشه، ممکن من نمیدونم، کارشناس روایت نیستیم من و شما آقای حسانلوی عزیز، اما سوال روایت امروز بله همین سوال من درست همینه من سرخواد، که آیا شما یک روحانی رو سراغ دارید که کارگری کرده باشه، حالا چه قبل از انقلاب بعد از انقلاب، که این سوال تقریبا ناوارده ولی قبل از انقلاب جا حتی یک روحانی غیر دولتی رو که کارگری کرده باشه؟ بله من به خاطر اینکه سوال صادقانه است منم باید صادقانه جواب بدم. حتما بدون کردیم. روستای نزدیک تهران تو منطقه ورامین یه روحانی بود به نام باقرزاده، قبل از انقلاب و همین اوایل انقلاب، و ایشون هم کارگری میکرد هم کشاورزی میکرد، خشت میزد به قول معروف، دیوارینا میکشید، کارگری مزد میگرفت و چند تا گوسفند هم داشت، گاهی قربا میبردیم، گوسفنداش هم چرا که مردم محل میدن، باش دوست بودن. به همین دلیل هم بعد از انقلاب چون از حقوق مردم دفاع میکرد، خودش کارگری کرده بود، هیچ پست و مقام حکومتی هم بهش ندادن و از اون منطقه هم وادارش کردن بره، چون خیلی محبوب بود بین مردم، چون مثل مردم عادی کار میکرد. یه نمونه این بود. یه نمونه هم در دهه 30 پدرم اینا میشناختن که دوست پدر من و دایی من بود، ایشون هم در گرمسار بودن و حتی کارگرها ایشون رو به عنوان نماینده خودشون انتخاب میکردن. بسیار اونم کارگر بود و ایشون رو هم متاسفانه روغن داغ ارباب ها بعد از متاسفانه اون اتفاق سال 32 در حلقش ریختن و کشتنش. ایشون در این حکومت شناخته شده است. بله در این حکومت، در حکومت قبلی بعد از 28 مرداد 32 اینا میشناختیم ما این پیرمرد و الان هم خانوادهش هستن. بعد از این حکومت هم کل خانوادهش رو از گرمسار فراری دادن و اصلا هیچ کدوم از افراد خانواده اینها که قدیمی ها میشناختن دیگه اونجا نیستن. یعنی حتی روحانیون خوشنامی که با مردم همراه بودن یا به قول شما بعضی ها از 100 تا یکیش
کارگری هم میکرد یا در کنار مردم بود، درد مردم رو میشناخت، رو به نوعی اینها از سیستم نه تنها بیرون کردن بلکه از محل زندگیشون یا کشتن خیلی ها رو. دهه 60 شما حتما میدونید و همین الان آقای بروجردی که تو زندان هستن بعض کارگری کردنش نیست، من نمیدونم ایشون کارگری کرده یا نه، ولی هم که یه حرف حسابی زده که دین رو با سیاست و حکومت نباید قاطی کرد و جدا باشه، این همه بلا سرش آوردن و هنوزم تو زندان از زیر شدیدترین فشارها. بله البته من در مورد این رو شما قطعا شنیدید و بازگو کردید در مورد اینکه روغن با ریختن روغن در دهان کسی رو کشتن بعد از 28 مرداد. خب من جایی ندیدم و بعید میدونم چون این باشه. در گرمسار این اتفاق افتاده و معلوم هستن هم دورهای یعنی علی که مردن بشه ولی بچه‌هاشون که 80 90 85 اونها برای ما تعریف کرد. بله اگر چنین بوده خب کار بسیار زشتی بوده که و واقعا قابل سرزنش و ملامت اگر چنین. اما ارباب ها کرده بودند، من عرض کردم بعد از کودتای 28 مرداد متاسفانه بلکه هر جای تون روی های میشه شما نمیتونید، و خودم زمین که بسیاری از خوبی های اون موقع با همینجا بحث کردیم مثل قابل. نه واسه من نه خوبیه نه بدی اون موقع هست، یعنی هر کسی این کار کرده بسیار کار زشتی بوده، هم از حکومت بعد از 28 مرداد یا درست کنم خدمتون ارباب یا هر کسی. در حال این نکته قابل سرزنشی است و هیچ انسانی در هیچ کجای جهان حق نداره انسان دیگه رو آزار بده، اما ظاهرا انسان تنها مخلوقی است که نه تنها هم نوع خودش رو آزار میده بلکه به قتل میرسونه. شما در میون درنده ترین مخلوقات خداوند حیوانات نمیبینید که هم دیگه رو بدرند، هم نوع و هم جنس خودشون رو شکنجه بدن و بکشن و بدرن و به قتل برسن. در مورد انسان هست، بحث دیگری است که ادامه خواهیم داد، اما همین هم نوعان غمخوار هم دیگه هم هستن. منصور خان بله حسن و امتیاز هم دارن. بله جزوی به درد آورد روزگار دیگر عضوها را نماند قرار. در برابر مجلس تجمع کردن، در برابر مجلس شورای اسلامی که خواجه کی به در آید. بفرم. بله خوشبختانه همونطور که شما گفتید اون خشونت های افسار گسیخته که متاسفانه اگر هر وقت جلوش گرفته نشود داعش ها به وجود میاد، چه در داخل کشور ما چه در مرزهای کشور ما، نتیجه تندروی سالی تندروی به قول شما هر کسی بکنه نکوهیده است، و اگر رها بشه جلوی تندروی یا از جانب هر جریان و هر گروهی انصاف زیر پا بره نتیجهش فاجعه است. اما خوشبختانه کارگرانی در تهران، اتحادیه آزاد کارگران، همچنین نمایندگانی از سندیکای آزاد همین هفته گذشته 3 روز پیش رفتن جلوی مجلس و اعتراض کردن به این صدور حکم شلاق بر علیه کارگران پتروشیمی رازی و درخواست‌های متعددی رو دادن برای اینکه این احکام ظالمانه باید لغو بشه، احکام زندانی کارگران لغو بشه، پرونده‌های جاری که برای کارگران باف، کارگران شرکت واحد، کارگران سندیکای فلزکار مکانیک و نقاش ساختمان، همچنین حکمی که برای آقای عظیم‌زاده و جمیل محمدی هنوز باز از پروندهشون بعد از اول ماه می اینها رو دستگیر کردن، به سر اونا و تو خونهشون بردن اگه یادتون باشه اخبارشو با هم پیگیری کردیم، این یک به اصطلاح قطعنامه هم اونجا جلوی مجلس خوندن، خواهان ملاقات با سران این مجلس بودن که به قول شما خواجه به در آید که نیامدند، و نهایتا بعد از 2 ساعت که این اعلام اعتراض رو کردن و قطعنامه 6 ماده ایشون هم که همین جزئیاتی بود که خواهان رفع همه گونه فشارهایی که بر جنبش کارگری و کارگرا میاد بودند رو خوندن و انعکاسش در اخبار و رسانه ها تا حدی شنیده شد، ترک کردن اونجا و اعلام کردن ما با حرکت مستقل و درخواست از اتحاد همه کارگرا برای لغو اینجور حکم و حرکت خواهیم کرد. یه نکته اگر فرصت باشه من اشاره بهش بکنم مهم هست به این بحث من.
میشه؟ حتما بفرمایید مسئول. مرسی. یه اتفاقی افتاده، اتفاقا توی دوره دولت آقای روحانی داره این اتفاق بیفته و به وزارت کار دوره آقای روحانی آقای ربیعی مربوط میشه و همه اینا رو من جزء حکومت میدونم، از هم جدا نمیکنم. به نظر من روحانی یا احمدی نژاد هیچ فرقی نداره، به لحاظ برخوردی که دارن با مردم ایران و سرکوب مردم ایران میکنن. مثلا شما نکنید توی 5-6 ماه الان اومدن میگن که کارفرماها میرن قوه قضاییه از کارگرا شکایت میکنن، برعکس شده و بعد بر علیه کارگرا حکم بازداشت و توقیف و زندان میگیرن. همین الان نماینده های کارگرای گیلانا در منجیل هم که وارد نهمین روز اعتصاب سنفی خودشون کاشیکاری، بله بله کاشی گیلانا، اینا رو هم دستگیر کردن بردن. بعد به خاطر ادامه اعتصاب و اینکه مردم شهر کوچیک حمایت کردن، این که به صورت شرکت کاشی و سرامیک بالاخره اینا رو آزاد کردن، 8 نفر نماینده کارگرا رو. شلاق یه چیزی پذیرایی فعلا. حالا مونده که یکی از نماینده های این عزیزان هم یه خانمی هستن که کارگرا بهشون اعتماد دارن و ایشون رو نماینده انتخاب کردن و آزاد شدن خوشبختانه بدون دادن کفالت. و یا در کارخونه، اگه یادتون باشه، پلی اکریل در اصفهان یا در چارلو و در به اصطلاح پتروشیمی فجر قبل از این رازی و همچنین خود کارگرای شرکت بود که خود ماها رو اون موقع دستگیر کردن و برای ما کارفرما شکایت نوشته بود و این اصلا جالبه، هم حق حقوقو نمیدن، هم 16 ماه حقوق الان این کارگرای گیلانان رو ندادن. اونا اومدن میگن بابا حقوق 16 ماه کار کردن ما رو بدید، شکایت هم میکنن و جالبه قوه قضایی هم میاد دستگیر میکنه، حکم زندان میده نیروهای امنیتی شلاق و بقیه مخلف. حالا من... این ماجره است که الان خب کارگرها هر روز دارن با شرط سختری روبرو میشن. الان حقوق 3000 کارگر شرکت توسعه صنایع نفت هم با 3 ماه تاخیر پرداخت. بیمه کارگرهای ساختمانی متوقف شده. از این طرف کارگرای سندیکای فلزکار مکانی تونستن برن این کار خوب بکنن، مثل همین تجمع جلوی مجلس و 50 سال به اصطلاح گرد همایی سندیکایی خودشون رو در پناهگاه کارگران برگزار بکنن و یک اتحادی بین همه گروه های کوهنوردی کارگری و سندیکایی در قله توچال آوردن. این هم خبر جالبی بود، یعنی خبر از اتحاد و یه خبر امیدبخش. به جز دست امیدواریم که به خواستهاشون حتما برسن و پی میگیریم و پرسش های دیگه داریم. من اشاره من به بیت معروف حافظ هست که برادر ارباب بی مروت دنیا چند نشینی که خواجه کی بدرد. امیدواریم به نتایجی که میخوان کارگران ایران در تجمعات خودشون برسن. اما یادمون باشه که در اهواز جاهای دیگه هر جایی که شلاق بر پیکر کارگران وارد میشه، این شلاق بر پیکر تمدن فرهنگ ایران است، این شلاق بر پیکر تک تک ایرانیان هست. در هیچ جای جهان چون این رفتاری با کارگران نمیشه که در ایران شد و باعث تأسف. در برابر چنین اقدامی شلاق زدن کارگران به خاطر طرح مطالباتشون، فراموش نکنیم که آیت الله خمینی و انقلاب اسلامی بر دوش اعتصابات کارگری به قدرت رسید و سرانجام کارگران در جمهوری وعده داده شده آیت الله خمینی فرود آمدن شلاق برگرده شریف کارگران ایران. پی میگیریم تا لحظاتی دیگر. تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا. آقای حسانلوی عزیز، سال تحصیلی آغاز شده، پرسش من از شما این هست، آیا آماری در دست هست که چه درصد، چه تعدادی از خانواده های کارگری
من وقتی میگم خانواده های کارگری، شامل کارگران بیکار شده هست، کارگرانی که به ناچار خانه نشین شدن، کارگران اخراجی، کارگرانی که حقوق دریافت نکردن، شامل همه اونها میشه. چه درصدی از خانواده های کارگری نتونستن در سال تحصیلی جدید هم فرزندان خودشونو به مدرسه بفرستن؟ پیرو سوالی که شما کردید، اگر به خاطر داشته باشید، در چند تا از برنامه گذشته که خود به خود گفتگوی ما کشیده میشد به مسائل کارگری و همچنین کودکان کار و خیابان، کودکان بی سرپرست، اگه به خاطر داشته باشید، دو تا آمار به اصطلاح دولتی من استخراج کردم از اون منابعی که در دسترس بود، که یکی حکایت از بازماندن کودکان ایرانی در مقاطع مختلف تحصیلی طی 4 سال گذشته که بین 3,800,000 تا 4,300,000 نفر رو شامل می شود. این در 4 سال گذشته عملا این رقمه به این بزرگی متعلق است اکثریتش به بدنه طبقه کارگر و حقوق بگیر و زحمتکشان جامعه، هم از خانواده های بی سرپرست یا بد سرپرست یا تک سرپرست مادر و یا خانواده که کارگرها اونجا اخراج شدن، کارخونه ها تعطیل شده، بیکار شده، خانواده درآمد نداره و متاسفانه حکومت هم برخلاف خود قانون اساسی خودش که اصل 30 قانون اساسی خود این جمهوری اسلامی میگه تحصیل در تمام مقاطع رایگان است و باید برای همه ایرانیان فراهم باشد، ولی میبینیم که در تمام مدارس پول میگیرن برای ثبت نام و اگر پدر مادری پول نداشته باشن برای ثبت نام بدن، اسم بچهشون نمی نویسن خیلی راحت و به نوعی بچه هاشون تحقیر میشن و خودی پدر مادر در مقابل چشم پدر مادر دیگه که اومدن تو دفتر مدیر مدرسه ناظم مدرسه ثبت نام، من جوی صحنه به چشم خودم دیدم، یه حالت تحقیر شدن پیدا میکنن به جای اینکه بقیه خانواده ها به پشتیبانی از اونا بلند شن و بگن آقا طبق این قانونی که هست، خود اصل 3 قانون اساسی میگه تحصیل رایگان است، وایسن روی قانون، متاسفانه از کنار هم در میرن با خجالت و بعد میبینیم که این آمار وحشتناک بین حالا اون کمتره رو ما در نظر بگیریم 3,800,000 نفر، اینا میشن همین نیروی ریخته شده در خیابان کودکان کار و خیابان و بی سرپرست و مورد چه سوء استفاده ها ظلم ها قرار میگیرن و تبدیل میشن به عناصر حاشیه ی جامعه. سپاسگزار هستیم آقای حسینلوی عزیز، با سپاس بسیار از شما. خواهش میکنم، منم از شما و دوستانمون در اتاق فرمان قدردانی میکنم که این برنامه ها رو برای رسیدن به حداقل اخبار دردها و رنجهای مردم مطرح میکنید. سپاسگزارم. سپاسی دوباره. من اشاره کردم به در طول برنامه به سیاست خارجی، اولویتی که دولت روحانی پرده‌ای که بر مسائل داخلی پوشانده، که ما اولویت داره حل مسائل خارجیمون. چرا؟ نخستین بار یک دولتی در منطقه دست کم، در کشورهای دیگه که اصلا چنین نیست، کشورهای آزاد چنین میگه، که ناشی از این ایران رو به سمتی بردن که الان مسائلش حلش باز در دست خارجی است، وابسته به سیاست خارجی شد، وابستگی به خارج، آنچه که آقای خمینی به انقلابیون در سال 57 سر می دادند، آیا عمیق‌تر از این میتونه باشه؟ استقلال، آزادی، جمهوری اسلامی، استقلالی که به هر حال ایران هرچه که بود نه مستعمره جایی بود نه وابسته مستقیم به جایی پیش از انقلاب. جمهوری اسلامی رو هم که دیدید ثمره آزادی مطلوب انقلاب و انقلابیون رو هم میبینید. کسی حق نداره بگه حضرت یونس از دهان نهنگ بیرون نیامد، اعدام میشه و بقیه مسائل که خود شما بهتر میدونید. اما استقلالی که آیت الله خمینی و میراثداران اون آوردن به اینجا رسیده که این حرف علنا گفته میشه که حل مسائل داخلی ما وابسته به
سیاست خارجی ماست. برحال در این زمینه حتما بیشتر و بیشتر صحبت خواهیم کرد در آیت. به پایان این برنامه تفسیر خبر میرسیم. با امید به فردایی بهتر، با برآمدن آفتاب از فراز البرز، توچال، سند و سبلان، آسماری کوساران زگرس، تفتان کوساران دراک، کوساران دنا و تابشان بر فلات ایران زمین. روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار.